ماجرای خرس ساواک چیست و این خرسه کیه که متهم شده به تجاوز به برخی از زندانیان سیاسی در زمان شاه؟ شادی امین هستم. در ولتاژ این هفته به این سوال مهم پاسخ میدیم. حتما خیلی از شما هم مثل من جریان خرس ساواک رو شنیدین. خرس ساواک خرسی است که در زمان رژیم شاه توسط ساواک به کار گرفته شده بوده تا به زندانیان سیاسی تجاوز بکنه. این اما تنها مورد شکنجه های حادی نبوده که مورد تمسخر سلطنت طلبانه و عنوان میکنن که این زندانیان سیاسی برای اینکه ساواک رو خراب کنن دارن میگن یه خرسی بوده میامده تجاوز میگه. مورد دیگه چیه؟ اینکه یک پنکه‌ای بوده آدما رو ازش آویزون میکردن، بعد وقتی این پنکه روشن بوده و میچرخیده ساواکی‌ها میخواستن بهشون تجاوز کنن. بعد موضوع خرس و پنکه میشه نقل مجلس طرفداران پهلوی تا ساواک رو و شکنجه هاشو کامل نفی بکنن. بعد این افسانه هایی مثلا خرس ساواک به آقای براهنی حمله کرده یا نمیدونم یه پنکه‌ای بوده میتونست حالا 60 70 80 کیلو رو تو به سقف آویزون می‌کنی. گفت نه اونقدر نبوده، وزنه ظاهرا با آلت آویزان میکردن که در مورد همینم بحثه. یعنی چی؟ کجا؟ کدوم مدرک؟ کدام؟ یه حرفایی میزنن که حرفای خنده‌داری یا مثل ماجرای خرس یا خب ببینید جهان غرب که دیوانه نبود که این حرفا رو قبول بکنه. یعنی اساسا در بین اروپایی ها یک آدمی که لازم نبود که متخصص سکسولوژی باشه بالاخره میتونست بفهمه که تو خرس آخه چجوری میخوای تربیت بکنی که به آدم تجاوز بکنه. یعنی چه هزینه‌ای رو باید صرف این کار بکنی که بعد بریم که بعد وقت چی بشه آخه. البته این شکنجه‌ای که توش نام برده رو من خوندم خیلی ناراحت شدم حقیقتش بخواین، چون کم لطفی کرده بود نسبت به خرس. این همه ساواک زحمت کشید خرسی تربیت کردش که به جای اینکه آدما میبینه بزنه بدره و تیکه پاره کنه و ببلعه بیاد یه کارای دیگه با آدم بکنه. میگن این زندانیان سیاسی خرس رو آوردن مت. آخه کدوم آدم عاقلی باور میکنه که یه خرس رو بندازن تو زندان بعد خودش بره تجاوز کنه بعد بیاد؟ خب حقیقتی در این نفت است، باورش خیلی سخته. میخوایم ببینیم جریان خرس و پنکه اصلا از کجا اومده. کدوم زندانی سیاسی قربانی خرس بوده و اومده افشاگری کرده؟ این ماجرای خرس و پنکه در بسیاری موارد به رضا براهنی نسبت داده شده. رضا براهنی نویسنده و مترجم هستش که مسلط به زبان ترکی، آذری و همینطور فارسی بوده. ازش کتاب‌های بسیاری منتشر شده. در سال 52 شهریور 52 رضا براهنی به دلیل اعتقادات، نوشته‌ها و افکارش دستگیر میشه. همه ما و همه شما میدونین که رضا براهنی هیچگاه از مبارزه مسلحانه دفاع نکرده. بعدا نهیم بگین این تروریست بوده ها، حقش بوده ها. صبر کنین. رضا براهنی بعد از بیش از 3 ماه زندان با انجام اعترافگیری اجباری در مقابل تلویزیون آزاد میشه. بعد از آزادیش میاد آمریکا. توی آمریکا یک مصاحبه داره با نیویورک تایمز و مطلبی داره در ایندکس سانسور. در این دو مصاحبه و مطلب رضا براهنی تمام شیوه های شکنجه‌ای که در رابطه خودش و دیگر زندانیان ازش مطلع بوده توضیح داده میشه. اونجا از شوک الکتریک، شلاق زدن نام میبره. اما در هیچ کدوم از اینها خبری از خرسه نیست. پنکه اثری ازش نمیبینیم. اما پرویز ثابتی بعد از 30 سال در صدای آمریکا سر کلش پیدا میشه و میاد اونجا. اونم نه با قیافه خودشا عکس میفرسته. اینایی که میگن عالی جناب ثابتی خیلی مفتخریم، اصلا نمیترسیده
علنی بوده، همه جا بوده. مصاحبه میکنه و اونجا میگه که یک سال یک خبرنگار نیویورک تایمز اومده بود به ایران به نام اریک پیس که هنوز هم خیال میکنم که در نیویورک تایمز باشه. رفته بود با شاه مصاحبه‌ای کرده بود و بعد خواسته بود که با یک کسی در سباک صحبت کنه و علازت هم گفته بودن که بیاد با من صحبت کنه. اومد اونجا با من صحبت کرد و اینها. اولین سوالی که کرد آقای رضا براهنی بود. گفتش که آقای رضا براهنی گویا اینجا زندانی بوده است و فلان ها. میگه که در زمانی که در زندان بوده اینو بسته بودن روی پنکه‌ای و پنکه میچرخیده، در ضمن که میچرخیده یه نفر میخواسته به من تجاوز کنه در اونجا. من به این آقای خبرنگار گفتم والا شما به نظر میاد آدم معقولی هستید، این که اصلا همچین چیزی عملی هست؟ یعنی پنکه اولین بار از دهن پرویز ثابتی در میاد. اگر جایی تونستید نشون بدید که یک زندانی این حرفو زده و مدرکشو بیارین، اگر تونستیم بگین که یکی از این زندانیان سیاسی چپی که دارین ازشون دائم نقل قول میارین و بهشون فحاشی میکنین گفته که خرسی در ساواک بوده که تجاوز میکرده، بیارین نشون بدین. اما ببینیم ادامهشون خرسه جریانش چیه. خب پس پنکه رو پرویز ثابتی گفته، همینی که شما به ما میگین عقده پهلوی دارین، پرویز ثابتی هنوز بعد از 30 سال که از انقلاب گذشته عقده زندانیان سیاسی خودشو داره، هنوز ول نکرده که راجبشون دروغ بگه، هنوز برای تخریب اونا داره کار میکنه. حالا جریان این خرسه چیه؟ اولین بار خرس در اسناد سفارت انگلیس در تهران به چشم میخوره. این اسناد در لندن قابل دسترسیه و عده زیادی از تاریخدانان تا به حال به اون تونستن رجوع بکنن و در مواردی در فضای مجازی نتیجه در واقع مشاهداتشون رو منتشر کردن. در اونجا گفته میشه که کاردار سفارت انگلیس، مسئول سفارت انگلیس، تیمور بختیار رو فرا میخونه و ازش یک گزارش سیاسی در رابطه با اوضاع ایران میخواد، بعد از اینکه سفارت انگلیس در ایران بازگشایی شده بوده. تیمور بختیار که بعداً از مؤسسین ساواک بوده و سالها رئیس ساواک بود، مورد این سوال قرار میره که زندانیانی اعتراض کردن و گفتن که شما از یک خرس برای اینکه بندازین به جونشون و در واقع آسیب بزنین بهشون، شکنجه کنه استفاده میکنه. خرس بیفته با شما توی سلول چیکار میکنه؟ به شما تجاوز میکنه یا میزنتتون یا لهتون میکنه؟ پس هنوز ما واژه تجاوز رو هیچ جا نمیشنویم. بختیار چی جواب میده؟ دقت کنین هیچ کس سراغ این بخشش نمیره. میگه نه خیر، زندانیان غلو میکنن، فقط یک مورد بوده که از خرس استفاده شده برای ترسوندن زندانیان و دیگر تکرار نخواهد شد. اوه، یه خرسی پس هست. من اعتراف میکنم که دقیقاً تا این لحظه فکر کردم همش دروغه. امروز فهمیدیم یه خرسی بوده. عباس میلانی در کتابی که منتشر کرده به اسم 30 چهره و در این کتاب با 30 نفر از سران رژیم شاه مصاحبه کرده، در یکی از مصاحبهاش با فردی به نام تیمسار سرتیپ حسن علوی کیا به این سند سفارت انگلیس اشاره میکنه که میگه من دیدم این سند رو، سند گفتگوی کاردار سفارت انگلیس در تهران با تیمور بختیار از رؤسای ساواک. میگه در اونجا گفته میشه که از خرس برای ترسوندن زنان زندانی و غیره استفاده میشده. شما چی میگین به علوی کیا؟ حالا ببینیم این خرسه چی کاره بوده. علوی کیا میگه که اینجوری هم نبوده، ما اصلا لازم نبود بندازیمشون رو زندانیان، در رو که وامی کردیم خرس رو میدیدن، از ترس حاضر به همکاری و اعتراف میشده. بله دوستان، شما یه پشه میاد تو اتاقتون نمیخوابین دیگه، یه خرس رو ببرن در زندان رو واکنن نشونه. اما خرسه کی؟ اصلا خرس و ساواک از کجا آورده بود؟ در مصاحبه ایشون میگه این مال
پسر یکی از این سرتیپ سرلشکرها بود، خرس کوچولی داشت آورده بود بزرگ میکرد. به هر شکل به یه جایی رسه، ما جزئیاتشو نمیدونیم. اونایی که خیلی دنبال اینن که ثابت کنن که این خرس تجاوز نکرده برن درن مالکی بوده. وقتی بزرگتر میشه میبرنش پادگان اشرت آباد نگهش میدارن. یه آدم تیپ پرویز ثابتی یا شاید خودش از این خرسه با خبر میشه، میگن حیف این خرسه رو استفاده نکنیم، ما همه چیو برای شکنجه این زندانیان سیاسی استفاده میکنیم، حالا خرسه رو هم استفاده کنیم. ببینید هنوز رد پای هیچ زندانی سیاسی وجود نداره که از تجاوز توسط خرس ساواک حرف زده باشه. رضا براهنی هم که حل کردیم. دیدید خرسی وجود داشت و این دهنگشادا دائم دارن بهش یه تجاوز هم میچسبونن. تیتر رو ببینید، عرفان قانعی‌فر تاریخ نگارشونه، ببینید چه تیتری زده، به مصاحبه بنی صدر. بعد ببینیم آیا بنی صدر اساساً حرفی از تجاوز میزنه توسط خرس؟ این زندانی هایی که روزهای قبل از انقلاب این رژیم قربان صدقشون میرفت، رژیم شاه، مگر اینا شکنجه نشده بودن؟ در دوره شاه به دخترها خرس میانداختن. دیدید هم تیتر دروغ بود، هم در واقع ما به یه پدیده‌ای برمیخوریم که یه دروغو خودشون میسازن، بعد میریزن این ور اونور رو مسخره میکنن که اینا گفتن. نه، این دروغو شما گفتین، این دروغو شما مد کردین. دائم گفته میشه خرس ساواک، جریان پنکه و با این دو مورد بعد شلاق کف پا، سوزوندن بدن با سیگار، اتو گذاشتن روی کمر زندانیان سیاسی، قپانی، استفاده از دستگاه آپولو، شوک برقی، آویزان کردن وزنه به آلت تناسلی مردان، همه اینها لوث میشه. بعد این افسانه هایی مثلا خرس ساواک به آقای براهنی حمله کرده یا نمیدونم یه پنکه‌ای بوده میتونست 60 70 80 کیلو رو تو به سقف آویزون بکنی. گفت نه اونقدر نبوده، وزنه ظاهرا با آلت آویزان میکردن، که در مورد همینم بحثه. یعنی چی؟ کجا؟ کدوم مدرک؟ کدام؟ یه حرفایی میزنن که حرفای خنده‌داری، مثل ماجرای خرس. یعنی خب ببینید جهان غرب که دیوانه نبود که این حرفا رو قبول بکنه. یعنی اساسا در بین اروپایی ها یک آدمی که لازم نبود که متخصص سکسولوژی باشه بالاخره میتونست بفهمه که تو خرس آخه چجوری میخوای تربیت بکنی که به آدم تجاوز بکنه. یعنی چه هزینه‌ای رو باید صرف این کار بکنی که بعد بریم که بعد وقت چی بشه آخه. البته این شکنجه‌ای که توش نام برده رو من خوندم، خیلی ناراحت شدم حقیقتش بخوام، چون کم لطفی کرده بود نسبت به خرس. این همه ساواک زحمت کشید، خرسی تربیت کردش که به جای اینکه آدمو میبینه بزنه بدره و تیکه پاره کنه و ببلعه، بیاد یه کارای دیگه با آدم بکنه. اسامی این کسانی که این دروغ رو تکرار کردن از یاد نبرید. اینها تطهیر کنندگان شکنجه در دوره‌ای هستند که توسط تمام کشورهایی که ادعای دموکراسی میکنن حداقل رسما اعلام شده که مجاز به شکنجه نیستن. دهنگشادایی که دائم گفتن خرس ساواک، پنکه و مسخره کردن، دهناشونو در این مورد اگه انقدر شرم داشته باشن باید ببند. مرسی از همه شما که با من هستید. برنامه‌های ولتاژ رو دنبال کنید، برای خانواده، دوستان و آشنایتون بفرستین. منتظر از همه کانال رو سابسکرایب کنید و ولتاژ رو دوست داشته باشید.